سلام به روی ماهتون. من شقایق هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. اگه برای اولین بار دارید کانال منو میبینید، من اینجا با عشق براتون از تجربیاتم آشپزی میکنم. اگه به آشپزی و غذای ملل علاقه دارید، حتما کانال منو سابسکرایب کنید و با من همراه باشید. خب همینطور که دارید میبینید، امروز قراره قیمه درست کنیم. قیمه یکی از غذاهای خوشمزه، اصیل و مجلسی ما ایرانیاست و کمتر کسی هست که بگه من قیمه رو دوست ندارم. بریم با هم دیگه مراحل درست کردنش رو ببینیم. خب دوستان، ما برای درست کردن قیمه احتیاج داریم به لپه که من لپه رو از شب قبل خیس کردم و الان اینجا آماده است. گوشت که گوشت دارم خورد کردم، همینطور 2 تا پیاز درشت که پیاز دارم از قبل خورد کردم تا وقت ویدیو گرفته نشه. رب گوجه که من 3 تا قاشق رب گوجه استفاده میکنم. زعفرون که یه مقدار زعفرون رو با یه مقدار یخ گذاشتم. یه چوب دارچین، چند تا لیمو عمانی، نمک و زردچوبه و فلفل. البته مقدار مواد لازم رو حتما واسهتون می‌نویسم. با هم دیگه مراحل درست کردنش رو ببینیم. تو مرحله اول یه مقدار روغن تو ظرف رو می‌ریزیم و پیازامون رو باید سرخ کنیم. پیازا هم همینطور که می‌بینید من از قبل خرد کردم و نصف پیازامو داخل ظرفم میریزم. پیازا همراه یه مقدار زردچوبه تفت میدیم. تو این فاصله که من پیازا رو گذاشتم سرخ بشه، یه مقدار پیاز اضافی که داشتیم و تو یه ظرف دیگه با یه مقدار زردچوبه و روغن تفت دادم و الان میخوام لپه‌ای که خیس کرده بودیم و بهش اضافه کنم. همونطور که میبینید من لپه ها رو جدا تفت دادم و میخوام بذارم بپزه، چون بعضی از لپه ها زود پز هستن و خیلی له میشن. اگه همزمان با گوشت بذاریم با هم بپزن و به نظر من لپه ها وقتی با گوشت میپزه خیلی طعم بدی میگیره. من اصلا اون طعم رو دوست ندارم، یه چیزی مثل آب گوشت میشه، ولی اینجوری خیلی بهتره. یه مقدار آب جوش داخلش میریزیم و اجازه میدیم که لپه هامون حرارت کم بپزه. زمانی که پیازمون طلایی و نرم شد، ما گوشتا رو بهش اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا گوشت و پیاز برای چند دقیقه با هم دیگه تفت بکنن و سرخ بشن. خب دوستان، همینطور که میبینید رنگ پیازامون عوض شده، رنگ گوشتم عوض شده و الان آماده است که من رب رو بهش اضافه کنم. همینطور که دارید میبینید من تو همین مرحله رب رو بهش اضافه میکنم. خیلی ها رب رو با پیاز جدا سرخ میکنن و اضافه میکنن، ولی من تو همین مرحله که گوشتم سرخ شد با پیاز ربش رو بهش اضافه میکنم و این مرحله خیلی مهمه. سعی کنید حتما رب رو خوب تفت بدید. همونطور که میدونید خیلی ها به روش‌های مختلف این قیمه رو درست میکنن دیگه. حالا این روشی که من درست میکنم واقعا خوشمزه میشه و میتونید حتما یه بارم به این روشی که من درست میکنم درست کنید و شاید هم خیلیاتون به این روش درست میکنید. حتما برای من تو کامنت ها بنویسید که شما هم اینجوری درست میکنید یا ربش رو با پیازش رو جدا سرخ میکنید. خب من یه جا باز کردم تا ربمو اول جدا تفت بدم و یه چند دقیقه که گذشت با کل گوشت و پیاز سرخش کنم. همینطور مثل من یه گوشه از قابلمه ربو بریزید و اجازه بدید تا با حرارت ملایم، حواستون باشه حتما رب باید با حرارت ملایم سرخ بشه. الان هنوز جا داره که ربمون رنگ باز کنه و خوش رنگ بشه. خب تو این مرحله دیگه الان آماده است. ببینید رنگ ربمون چقدر خوش رنگ شده، چون خیلی با حوصله تفتش دادم. خب الان آماده است تا آب جوش رو بهش اضافه کنم. حتما به خورشتمونم حواستون باشه که آب جوش اضافه کنیم.
چیزی که باید بگم اینه که من تو این مرحله فقط یه چوب دارچین داخلش میریزم و درشو میذارم تا خورشتمون بپزه. لیمو امونیا رو من الان بهش اضافه نمی کنم، چون فکر میکنم لیمو امونی اگه از اول داخل قیمه باشه یه مقدار قیمه رو تلخ میکنه. به همین خاطر من لیمو امونیا رو یه نیم ساعت که مونده قیمه آماده بشه بهش اضافه میکنم. خب الان آب جوشم بهش اضافه کردیم. من یه دونه چوب دارچین داشتم، این چوب دارچین رو بهش اضافه میکنم. خیلی خوشمزهش میکنه این چوب دارچین و درشو میذارم و اجازه میدم تا خورشتمون با حرارت ملایم بپزه. حدودا فکر کنم 2-3 ساعتی طول میکشه تا بپزه، بستگی به گوشتمون داره. و لپارم که الان بهتون نشون میدم گذاشتم جدا بپزه. خب لپه هامونم که داره آماده میشه. ببینید اصلا کفی روی لپه نمیبینید شما، برای اینکه من لپه رو قشنگ تفتش دادم. اگه لپتون رو تفت بدید اصلا کف نمیکنه. من صرفا به خاطر اینکه لپه‌ام له نشه و زمان پخت گوشت با زمان پخت لپه میتونه بعضی اوقات همزمان نباشه جدا درست کردم و اینطوری خیلی بهتر. اصلا طعم خورشت خیلی خوشمزه میشه اگه شما لپه رو جدا تفت بدید. اوکی، اجازه میدیم تا اینا بپزه. منم برم تا برنج آماده کنم. لوسی حسابی حوصله‌شون سر رفته بود، گفتم تا برنج رو دم کنم بیام با این فسقلی ها یه ذره بازی کنم. فکرم حال ندارن، دوتاشون هم خستن. الان دیگه لپای ما هم آماده است، بهتون نشون بدم. ببینید تقریبا پخته ولی اصلا له نشده و الان زمانش رسیده که من این لپا رو به خورشتمون اضافه کنم. الان تقریبا خورشت ما 2 ساعت و نیمی میشه که از زمانی که زیرش رو روشن کردیم بپزه گذشته و تقریبا گوشتا پخته. توی این مرحله ما این چوب دارچین رو از داخل خورشت در میاریم و الان توی این مرحله لپامون رو به خورشتمون اضافه میکنیم. توی این مرحله 2 تا لیمو امانی که داشتیم من بهش اضافه میکنیم. راجع به لیمو امانی هم خواستم بهتون بگم حتما داخل لیمو امانی رو قبل از اینکه بندازید تو خورشتتون یه شکاف بدید و توشو نگاه کنید که یه موقع خراب یا کرم خورده نباشه که خورشتمون خراب میشه. لیمو امانی رو هم حتما نیم ساعت قبل از اینکه خورشت رو برداریم اضافه میکنیم بهش. از اول اگه بذاریم داخل خورشتمون رو میتونه تلخ بکنه و من یه مقدار از داخل لیمو امانی دارم. ببینید به این شکل، همینجوری هم برام از ایران فرستادم. یکم از این میریزم که خیلی زود عطر و طعمش رو بگیره خورشتم. خب بعد از ریختن لیمو امانی نوبت ریختن نمکه که ما توی این مرحله میتونیم دیگه به خورشتمون نمک اضافه کنیم. این فلفل سیاهی که داشتیم هم اضافه میکنیم. ببینید چقدر خوش رنگ شده. این خوش رنگیش به خاطر اون ربیه که حسابی تفت دادیم و سرخ کردیم. واقعا خوب تفت دادن رب کمک میکنه تا خورشتمون خوش رنگ و خوش طعم بشه. الان توی این مرحله مقدار از این زعفرونی که داشتیم من بهش اضافه کنم. تقریبا فکرم 1 یا 2 قاشق بهش از این زعفرون اضافه میکنم. هم خوش عطر و طعمش میکنه، هم یکم رنگش رو خوش رنگ تر. خب الان دیگه درشو میذارم و اجازه میدم یه نیم ساعت تا 40 دقیقه هم بپزه تا نمک حسابی به خوردش بره و خورشتمون جا بیفته. خب توی این فاصله که گذاشتم خورشتمون یکم جا بیفته یه مقدار سیب زمینی سرخ کردم و میخوام یکم هم بادمجون سرخ کنم که کنار خورشت بذارم. و همینطور بادمجون که گذاشتم حسابی طلایی خوش رنگ بشه.
که کنار خورشتم بذارم. خب همینطور که میبینید خورشت قرمه ما آماده شده. ببینید حسابی لعاب انداخته و آماده است تا من توی ظرف سروش کنم. پس بریم تا من این خورشت رو بکشم و بهتون نشون بدم. خب دوستای عزیزم همینطور که میبینید خورشت قیمه ما آماده شد. امیدوارم شما می خورشت خوشمزه درست کنید و کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیوی من دوست داشتید لطفا لایک کنید. لایک های شما به من انرژی میده و کمک میکنید ویدیوهای من بیشتر دیده بشه. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید.